میبینید فلو دایرکشن اینجا برای ما ایجاد شد. و اینجا اگر بیاییم بگیم که set follow direction، در حال حاضر دایرکشن های ما بر اساس جهت دیجیتایز هست. اگر من اینو از اینجا انتخاب کنم بگم در مقابل جهت دیجیتایز برای لایه هایدرو اچ، ببینید set follow direction successfully اوکی کنم جهت ها تغییر میکنه. حالا اینجا خلاف جهت ترسیم ما جهت های ما نمایش داده شد. اینجا هم اگر بیاییم میبینید اون فیلد رو داریم. اگر بیاییم این فلو دایرکشن رو استور بزنیم این بار میبینید که فلو دایرکشن ما 2 هست. کد 1 هم جهت ترسیم، کد 2 خلاف جهت ترسیم. و به همین شکل اگر بریم اینجا بگیم set follow direction، بگیم که initialized باشه برای هایدرو اچ و اینو استور هم بزنیم برای هایدرو اچ. میبینید کد 0 رو داره. و یا هم اینجا اگر بیاییم بگیم set follow direction نامعین هست. مثلا اینجا اگر بیام بگم استور کن، استور شد. کد 3 رو داره. و به همین شکل set follow direction رو میزنم، میگم که follow direction اتریبیوت باشه. اینجا ما یک فیلد به نام follow direction داریم که این اسامی که اینجا داریم به نام with digitized initialized against یک فیلد follow direction داریم که اینا رو اونجا ذخیره میکنه. میکنه اتریبیوت. خب اینجا ما نداریم. خیر، باید داشته باشیم اونجا. set follow direction میگیم که بر اساس اتریبیوت ما این کار انجام شود. اونجا نداریم. اگر کار بکنه این خب شد. خب اونجا نداشتیم و اینم اعمال نشد. بعدش اینجا اگر بریم روی set follow direction indeterminate نامعین، اینا جهت هایی هستن که ما میتونیم داشته باشیم. من اینو قرار میدم روی with digitized. اینجا این کد رو ببینیم هنوزم 3 هست. باید استور بکنیم اینو. میام اینجا روی network tools store follow direction. حالا اگر اونجا ببینیم باید کد 1 به این اختصاص داده شده باشه. کد 1 هست. خب این تحلیل ها رو شما انجام بدین، بیاین و روی نتورک زیادتر کار بکنید. حالا ما جیومتریک نتورک اینو ساختیم دیگه، اون تحلیل هایی که قبلا انجام دادیم اونا رو شما باید انجام بدین. و اینجا هم ترین مورفولوژی رو کار بکنید و آتش پروسسینگ رو هم کار بکنید. اینجا ترین مورفولوژی مربوط به جیومتریک نتورک نمیشه و ما هم اشاره به اینا نکردیم. از قسمت واترشیت همونایی که نیاز بود گفتیم. اتریبیوت تولز رو گفتیم. نتورک رو گفتیم. اپ اتوریتی هم که میتونیم لوکیشن هامون رو مشخص بکنیم. رستریمون کجا ذخیره هست، وکتوریمون کجا ذخیره هست، از اینجا میتونیم انتخاب بکنیم. از اینجا هم چند ابزار دیگری داشتیم. و در نهایت برمیگردیم اینجا و یک لیاوتی از این هم آماده میکنیم. هایدرو جنکشن های ما سنتروید لاین تریدر رو من ریموفش میکنم. واترشد پوینت ما واترشد، این دوتا هم نیاز نیست، اینا رو هم ریموفش میکنم. واترشد ریموف. بچ پوینت ما کچمنت، من میام از این کچمنت استفاده میکنم. این کچمنت رو هم ریموفش میکنم.
سلوپ رو داریم که باشد طولانی ترین مسیر، اینو هم آنتیک میکنم. کچمنت رستری ما، استریم لینک های ما، استریم ما، این استریم نباشد. فولو اکومولیشن، فولو دایرکشن، این فیل رستر اینا رو نیاز نداریم. فیلو هم ریموفش میکنم و میام اینجا اینو سیف میکنم. دوباره بازش میکنم. خب تا اینجا خیلی از لایه هایمون نیست. utility untitled.gdb، این مسیر رو از اینجا اگر کپی کنیم میام اینجا و اونا رو برمیگردونم. مسیر ذخیره ما اینجا هست. C users administrator، درایف C، users administrator update local temp بعدش هم arc 7 fb0 arc 7 fb0 untitled.gdb. اوکی بزنم بیام اینجا و لایه های ما هم اینجاست. اوکی همه چی برگشت به حالت اولی. انوتیشن ما باشه. خب درناج پوینت ما باشه. واترشد پوینت سنتروید هم میذاریم باشد. آرک هایدرو جانکشن نباشه. هایدرو جانکشن بود کافی است. ترید لاین ریموف. هایدرو اج. کچمنت هم میگم نه. واترشدمون نه. این کچمنت هم نباشد و این کچمنت اگر باشد کافی است. بعدش این کچمنت ما هم که نیاز نیست. استریمای ما هم نیاز نیست. فولو اکومولیشن ما باید باشه همراه با فولو دایرکشن. میم اینجا در قسمت ویو لیاوت ویو رو میزنیم. صفحه رو تنظیم کنیم. پیج اند پرنت ستاپ بگیم که لندسکیپ باشه و از اینجا هم بیایم انتخاب بکنیم A4.
انتخابش میکنیم، میکشمش تا اینجا. و یا هم میتونستیم از تمپلیت های آماده استفاده کنیم. من از اینجا انسرت میکنم یک یوزرنیم، میگم اندازه این باشد 20. بعدش میام اینجا یک تکست اضافه میکنم. می نویسم شبکه هیدروگرافی، شبکه هیدروگرافی ولسوالی لعل و سر جنگل. میگم که اینم باشد 28. نارت ارو رو اضافه میکنم، میام اینجا و نارت ارو این یکی رو انتخاب میکنم، میگم که این باشد اینجا جهت شمال. بعدش میام اینجا میگم که لجند هم اضافه کن. خب اینجا لجندمون خیلی زیاد میشه، من میام و از اینجا انتخاب میکنم اول اینکه فولو دایرکشن باشه. بعدش اینجا میام میگم که درناج لاین باشه و از اینجا هم میگم که با هایدرو اچ. خب همینقدر پریویو رو بزنم، فینیش. اینجا باید بیام و این یکی رو کمی این طرف بکشم اینجا و دوباره این یکی رو ادیت کنم. بیام در قسمت پراپرتیز لجندش رو تغییر بدم راهنمایی نقشه.